بسم الله الرحمن الرحیم. خب در این درس ما شما درباره ریلیشنشیپس میخوانیم. پیش از این ما شما درباره انتیتیز خواندیم، درباره اتریبیوتس خواندیم که چطور ما میتونیم که در ER دیتا مدل اتریبیوتس و انتیتیز را ریپرزنت کنیم. مختلف اقسامی رو خواندیم. خب در این درس ما شما درباره ریلیشنشیپس میخوانیم و وقتی که این موضوع هم خلاص شود، یعنی باز امی ER دیتا مدل مکمل خلاص میشه و باز از او ما شما میتونیم که اگر یک سیناریو به ما داده شود که به یک شما یک دیتابیس دیزاین کنین، لاجیکل دیتابیس برش دیزاین کنین، ما میتونیم که توسط ER دیتا مدل یک دیتابیس برش دیزاین کنیم. صحیح است؟ قسمی که ما براتون گفتیم که وقتی که ما توسط ER دیتا مدل یک دیتابیس دیزاین میکنیم، او را باز ما شما ترانسفورم میکنیم با یک ریلیشنل دیتا مدل و امپلیمنت میکنیم در یک DBMS. این موضوعات که خلاص شود ما شما باز میخوانیم که چطور میتونیم که یک دیتابیس دیزاین که در ER دیتا مدل باشه، یک لاجیکل دیتابیس دیزاین، او را چطور میتونیم که ترانسفورم کنیم در ریلیشنل دیتا مدل. تا وقتی که ما شما کدام کانسپتس خواندیم، مثلا انتیتیز خواندیم، اتریبیوتس خواندیم و امروز ریلیشنشیپس هم میخوانیم، این هر یک باز یک خاص متد داره که اگر یک چیز در ER دیتا مدل یک چیز انتیتی باشه، او را ما چطور میتونیم که در ریلیشنل دیتا مدل انتقال بدیم. از این انتیتی در ریلیشنل دیتا مدل چی جور میشه؟ مثلا از اتریبیوت در ریلیشنل دیتا مدل چی جور میشه وقتی که موجود دیتابیس عملی یعنی کانسپچولی اوجا ما امپلیمنت میکنیم در یک DBMS، مثلا اسکیول سرور، مایسیکوال یا مثلا کدام دیگر DBMS، در اگر شما امپلیمنت میکنیم از انتیتیز اوجا چی جور میشه، از اتریبیوتس اونجا چی جور میشه، ریلیشنشیپس اونجا چی رقم ما تعیین میکنیم. این تمام گپا ما شما میخوانیم. درست است؟ ولی فعلا ما شما فوکس میکنیم که دیتابیس دیزاین کنیم لاجیکلی و به خاطر ما شما با یک دیتا مدل ضرورت داشتیم به نام ER دیتا مدل و فعلا ما شما کامپوننتس او دیتا مدل هم میخوانیم که این سوم کامپوننتس ER دیتا مدل است. درست است؟ ما به خاطر بر شما یادآوری میکنیم که یک میفهمم که شاید بیشتر استودنتس این فکر کنن که ما می دیاگرامز و شیپس که جور میکنیم این چی به درد ما میخوره. ما خود این دیاگرامز دیتا رو استور کردن نمیتونیم. درست است؟ So it just design است. We are not giving it the practical shape or the implemented shape. از این با استفاده این دیزاین ما میتونیم که باز عملی دیتابیس زودتر جور کنیم. اگر مثلا این رقم ما یک دیزاین نداشته باشیم، عملی که باز ما کار میکنیم با ما زیاد مشکلات جور میشن. در این فایده ای چی است که در این ما پرابلمز که کدام میآید، مثلا چینجز که کدام میآید، او چینجز آوردن به ما آسان است. وقتی که ما اینجا مکمل دیزاین تکمیل کردیم without any errors، باز امیر ما دایرکت اونجا انتقال میکنیم و امو طریقه‌ایش میخوانیم که چطور باید انتقال داده شود و باز اوجا کدام مشکل نمی باشه. ولی اگر مثلا ما دایرکت اوجا امپلیمنتیشن کردیم، باز اوجا می ایرر دور کردن و مشکلات دور کردن به ما سخت‌تر میشه. درسته؟ سازی خاطر ما شما اول لاجیکلی یک دیتابیس دیزاین میکنیم و بعد از اون میریم اون کانسپچولی در DBMS دیزاین میکنیم. درست است؟ خب ریلیشنشیپس هم میخوانیم در این درس و تعریف ریلیشنشیپ چی است؟ که relationship is a logical connection between two entities. یک logical connection بین دو entities است. entities ما شما خواندیم، هر او چیز، هر او پرسن، هر او پلیس، هر او کانسپت، هر او ایونت که درباره او ما میخوایم که انفارمیشن استور کنیم، او را ما entities میگیم. آله بین دو انتیتیز چی رابطه وجود داره؟ آیا کدام رابطه وجود داره یا رابطه وجود نداره؟ صحیح است؟ این ما چی میگیم؟ ریلیشنشیپ میگیم. مثلا اگر ما دو انتیتیز داشته باشیم، درست است؟ مثلا دیت سه ما از یک دو انتیتیز درا میکنیم، میریم در شیپس و یک انتیتی را میگیریم. انتیتی شیپ گرفتیم یک انتیتی
کنترل سی کنترل وی و اینجا ما یک انتیتی دیگه جور کردیم. درست است؟ مثلا ای انتیتی as let's say student یا for example teacher. صحیح است؟ entities names عموما capital می باشه. صحیح است؟ ای teachers شد و اینجا مثلا از course دو انتیتیز وجود داره، یک teachers و دیگه course که ای از خود attributes داره، مثلا teacher ID داره، teacher name داره، address داره، تلفن نمبر داره، qualification داره، hire date داره، experience داره. درست است؟ course مثلا course ID داره، course name داره، مثلا course credit hours داره. درست است؟ و مختلف دیگه معلومات، مثلا let's say course fees داره، یک attribute شنمی است. درست است؟ duration داره، مختلف attributes یعنی ما به داده میتونیم. حالا بین تیچر و کورس چی رابطه وجود داره؟ این ما ریلیشنشیپ میگیم. صحیح؟ که بین انستنسز تیچر و بین انستنسز کورس چی رابطه وجود داره؟ ما برای شما گفته بودیم که یک از انتیتی تایپ دیگه از انتیتی انستنس. صحیح؟ مثلا these are entity types teacher and course. حالا مثلا اگر اینجا احمد یک تیچر است و احمد یک انتیتی انستنس است و اینجا مثلا کورس جاوا است و جاوا یک انتیتی انستنس است. درست است؟ خب ما اینجا ریلیشنشیپس داده میتونیم. مثلا یک ریلیشنشیپ ما به این شکل داده میتونیم که یک تیچر let's say ما برای کسی که ما دیتابیس دیزاین میکنیم او به ما میگه که دا let's say دا کورس ما این رقم سیچویشن است که یک تیچر میتونه که فقط یک کورس تدریس کنه. ببینید حالی اینجا بین تیچر و کورس یک رابطه پیدا شد. او رابطه چیست؟ رابطه ای است که یک تیچر میتونه که فقط یک کورس تدریس کنه. این رابطه شد که تیچر دو یا بیشتر از دو یک کورس تیچ کردن نمیتونه. درست است؟ و مثلا ما میگیم که یک دیگه ریلیشنشیپ از این طرف، از طرف کورس، که یک کورس میتونه که چندین تیچر زورت تدریس کنه. مثلا کورس جاوا است، احمدم تیچ کرده میتونه، محمودم تیچ کرده میتونه، سارام تیچ کرده میتونه، زاران تیچ کرده میتونه. ببینید یک کورس 4 تیچرز تیچ میکنه. درست است؟ سو در بین کورس و تیچر یک رابطه وجود داره. سو این لاجیکل کانکشن بین دو انتیتیز چی است؟ این ما ریلیشنشیپ میگیم. صحیح است؟ و باز مختلف نوع ریلیشنشیپس وجود داره که ما شما در کامینگ سلایدز زیرا میخوانیم. درست است؟ ببینید فعلا اینجا ما کدام ریلیشنشیپ ریپرزنت نکردیم. من نمیفهمم که یک تیچر چند کورس تیچ کرده میتونه و یک کورس از طرف چند تیچر یعنی تیچ خواهد شد. صحیح است؟ این چیز ما از این دیاگرام نمیفهمم، به خاطر که اینجا کدام ریلیشنشیپ فعلا وجود نداره. ما این ریپرزنت نکردیم. صحیح است؟ چطور ریپرزنت میکنیم میبینیم. The entities that participate in a relationships are called participant. Entities که در یک relationship participate میکنه اونا رو چی میگه؟ participants میگه. So teacher is a participant and course is a participant. A relationship may be between different entities or between an entity itself. So we will study it later. یعنی یک relationship بین دو entities شاید باشه. مثلا ببینید teacher و course دو entities است. در بین یک relationship وجود داره. یا در بین سی انتیتیز شاید وجود داشته باشه که ما شما این را میخوانیم که در بین سی وقتی که وجود داشته باشه اون را ما چی میگیم. یا مثلا شاید یعنی فقط در بین یک انتیتی ریلیشنشیپ وجود باشه که این را ما شما دیگری اف ریلیشنشیپ میگیم. صحیح است که موضوع ما شما است در کامینگ سلایدز که دیگری اف ریلیشنشیپ چی است اون را ما شما میخوانیم. درست است؟ خب حالا how to identify relationship. ما شما relationship چطور identify میکنیم؟ صحیح؟ You will look for the process or any activity which take place between the entities. You may improve your design. It will depend strongly on your analyzing skill. یعنی این relationship identify کردن که است this is a skill. صحیح که این improve میشه وقتی که مثلا شما experience میگیرین، وقتی شما بیشتر دیتابیس دیزاین میکنیم. درست است؟ این اسکیل امپروو میشه. مثلا ما برای شما یک اگزامپل میدیم. اگزامپل این رقم است که
یک شفاخانه است میخواهد که او برایتان یک سیستم بگوید که برای ما یک دیتابیس برای سیستم دیزاین کنیم. او برایتان میگه که ما میخوایم که انفارمیشن درباره پیشنت و دکتر استور کنیم و در دیتابیس ما باید این رقم باشه که یک پیشنت میتونه که چندین دکتر او را ببینه، صحیح است؟ ولی یک دکتر در یک وقت میتونه که فقط یک پیشنت ببینه. آره ببینه. این ریلیشنشیپس پیدا کردن که بین دکتر و پیشنت آلی ریلیشنشیپ چی شد؟ این سکیلز میخواه و این امپروو میشه وقتی که شما این را کار میکنید، صحیح است؟ و این امپروو شده میتونه، درست است؟ آلی ببینین که اینجا ما وقتی که ریلیشنشیپ ایدنتیفای میکنیم بین دکتر و پیشنت ریلیشنشیپ چیست که دکتر examines a patient. دکتر examines a patient. چند پیشنتس examine کده میتونه و ما گفتیم که یک دکتر در یک وقت میتونه که یک پیشنت examine کنه و یک پیشنت میتونه که چندین دکترز او را در یک وقت examine کنه. ببینید از طرف پیشنت به طرف دکتر یعنی چندین دکترز او را examine کده میتونه و از طرف دکتر به پیشنت کسته یعنی دکتر میتونه که یک پیشنت در یک وقت examine کنه، درست است؟ این ریلیشنشیپس ما شما باز وقتی که identify میکنیم it needs practice, it needs to be improved by having designed a lot of database projects, right? هر چقدر که شما پرکتیس میکنین این چیزا براتون کلیر میشه. یعنی این رقم نیست که شما این را حفظ کنین که شما یک دیتابیس را دیزاین کردین و امو چیزا را حفظ کنین و این را باز امپلیمنت کنین در یک دیتابیس دیگه. نه، این دیپند میکنه با امو کستومر که او کستومر براتون امی ریکوایرمنتس چی رقم میگه. مثلا این رقم شاید یک ریکوایرمنت براتون یوزر بگوید یا کستومر براتون بگوید که یک دکتر میتونه که چندین پیشنت اگزامین کنه. حالی ببینید اینجا یک دکتر میتونه که یک پیشنت اگزامین کنه، یک دکتر میتونه که چندین پیشنت اگزامین بکنه. دو دیتابیس از اینجا دیزاین هر دو دیتابیس باز فرق میکنه نظر بر ریکوایرمنت، درست است؟ هر چیزی که شما باز پرکتیس میکنین اسکیلز شما امپروو میشه، انالایزینگ اسکیلز شما امپروو میشه، شما خوبتر ریلیشنشیپس ایدنتیفای کرده میتونید، درست است؟ خب ریلیشنشیپ ما نام چطور میدیم؟ اگر مثلا پراپر نیم نباشه شما باز نام هر دو انتیتیز میدین. مثلا در این صورت اینجا اگر مثلا نیم نباشه مثلا اگر ما این را ریپرزنت میکنیم ریلیشنشیپ عموما با دایموند شیپ ریپرزنت میشه، با این شیپ، صحیح است؟ که بین این دو یک ریلیشنشیپ وجود داره ما این را به این شکل ریپرزنت میکنیم در ایر دیاگرام، صحیح است؟ در ایر دیتا مدل ما را به این شکل ریپرزنت میکنیم که باز این را موصل میکنیم به این ترتیب که teacher teaches for example یک لینک دیگه هم میگیریم، صحیح؟ so this is now connected. خب حالا اینجا ما با ریلیشنشیپ باید یک نام بدیم، صحیح؟ ما میگیم که teacher teaches، و این ما کمی کلانتر میسازیم، edit text میکنیم teaches right. okay right. و این هم این رقم، صحیح؟ so now what we have done صحیح شد. you see که اینجا teacher teaches course. so این teaches این نامی چیست؟ ریلیشنشیپ است. اگر مثلا شما کدام نام داده نتانستین باز شما چی میکنین که هر دو چی که است انتیتیز نام او را شارتکت میکنین و او نامی چی میشه؟ ریلیشنشیپ میشه، درست است؟ so این رقم شما او را نیم کده میتونین. So now we will study the degree of relationships. صحیح؟ قسمی که ما براتون گفتیم که در یک ریلیشنشیپ ما میتونیم که دو انتیتیز داشته باشیم، دو انتیتیز از پارتیسیپنت باشه، یا ما میتونیم که
بیشتر از دو سه انتیتیز داشته باشیم یا ما میتونیم که فقط یک انتیتی باشه. صحیح؟ سو چقدر انتیتیز در یک ریلیشنشیپ وجود داره این ما میگیم دیگری آف ریلیشنشیپ. درست است؟ و یک ریلیشنشیپ یا دیگری آف ریلیشنشیپ که زیاد کامن است در دیتابیس دیزاین او ریلیشنشیپ آف دیگری 2 است. صحیح؟ و این ما باینری ریلیشنشیپس هم میگیم. صحیح؟ سو مثلا وقتی که در یک ریلیشنشیپ دو تا انتیتیز وجود داشته باشه او را ما چی میگیم؟ باینری ریلیشنشیپ. یک انتیتی ای است و یک انتیتی ای است. صحیح؟ و این موست کامن است. اکثر ریلیشنشیپس باینری می باشه. درست است؟ اوکی. سو a relationship may consist of many entities. The number of entities in a relationship is called degree of relationship. The relation of degree 2 are most common and are also called binary relationship. Higher degree relationship are possible but they are rare. یعنی بسیار کم شاید این رقم سیچویشن باشه که دو شما ternary relationship یا degree 3 relationships داشته باشین. صحیح؟ So we will focus on unary relationship, binary relationship and ternary relationship, right? Okay, so binary relationship chesta, a binary relationship is a relationship between the instances of two entity type. It is the most common one. यानी वक्त के दबाइने instances दो entities मा relationship जोड़ करें उरा माची मेगेम binary relationship मेगेम. मसलन दाही diagram अगर शुमा भी बिनें student अस्ता و कोर्स. सो ई बाइनरी रिलेशनशिप است بخاطر که یک انتیتی استودنت است و یک انتیتی کورس است. صحیح؟ انستنسز استودنت مثلا احمد یک استودنت است و کورس چیست؟ جاوا. سو ما اینجا نام ای داده میتونیم که student studies course. سو study یک ریلیشنشیپ شد. صحیح؟ سو احمد studies java, right? So ایره باینری ریلیشنشیپ میگه که وقتی که در باینری ریلیشنشیپ یعنی از دو انتیتیز ساخته شده اون رو ما چی میگیم؟ باینری ریلیشنشیپ. مثلا student borrow book یعنی student که است کتاب چی میکنه؟ بارو میکنه از لایبرری مثلا کتاب بارو میکنه. صحیح؟ سو اینجا هم در باینری یعنی ریلیشنشیپ از دو پارتیسیپنتس جور شده. سو ایره ما باینری ریلیشنشیپ میگیم. صحیح؟ خب اینجا پروژکت یک انتیتی است و دیگه انتیتی امپلوی است. ما میگیم که پروژکت has یا contains یا have employee. صحیح؟ یا پروژکت is worked by employee. یا مثلا اگر هیچ شما یک مشخص نام خوب نام پیدا نکنین باز میگین که پروژکت امپلوی. صحیح؟ PR-EM project employee این نام هم داده میتونی. سو این را باینری ریلیشنشیپ میگه که وقتی که یک ریلیشنشیپ دو پارتیسیپنتس باشه اون ما چی میگیم؟ باینری ریلیشنشیپ میگیم. مثلا دیگر ریلیشنشیپس ما برای شما بگیم لیتس سی ما میگیم که لپتاپ و برند. لپتاپ و برند. صحیح که یک لپتاپ از کدام برند است. سو یک انتیتی برند شد یک انتیتی لپتاپ شد. در بین ای که کدام ریلیشنشیپ است اینا ما چی میگیم؟ باینری ریلیشنشیپ بخاطر که دو انتیتیز وجود داره. صحیح؟ مثلا ما میگیم که ما یک دیگر ریلیشنشیپ اینجا جور میکنیم. مثلا لیتس سی یک ریلیشنشیپ ما اینجا جور میکنیم. لیتس سی که یک انتیتی از پرودکت صحیح و کنترل سی کنترل وی و دیگه انتیتی است مثلا لیتس سی ما ایرا نام میتیم پرودکت یا مثلا مید یا مثلا کنتری نام دادیم. درست است؟ یا مثلا سپلایر میگیم که این پرودکت به ما کی سپلای کرده. درست است؟ اوکی. سو آلی اینجا که کدام ریلیشنشیپ وجود داره. مثلا اینجا ما یک ریلیشنشیپ جور میکنیم. یک کنکتر میگیریم از اینجا. کنترل یک دیگه میگیریم. اوکی. خب حالا ببینید پرودکت و سپلایر که مثلا یک پرودکت است رایس. سپلایر کی است؟
ABC product as cosmetics supplier کی است XYZ صحیح. سو اینجا مثلا ما به این نام داده میتونیم که product supplied by که product کی سپلای کرده supplied by product supplied by supplier صحیح. سو این یک نام ریلیشنشیپ شد. و اگر مثلا شما میگین که این نام خوب نیست product supplier این رقم شما ایره نام داده میتونید درست است. سو ایره ما باینری ریلیشنشیپ میگیم که در بین دو انتیتیز که کدام ریلیشنشیپ جور شود او را ما چی میگیم باینری ریلیشنشیپ میگیم. اوکی. سو یک ریلیشنشیپ دیگه است به نام یونری ریلیشنشیپ صحیح. و یونری ریلیشنشیپ چیست که an entity type linked with itself صحیح. اینا ما چی میگیم یونری ریلیشنشیپ میگیم درست است. حالا ببینیم که employee is managed by employee یا employee manages از هر طرف که میخوانه این یعنی ریلیشنشیپ داره به خود داره. خب این ریلیشنشیپ چی مانه ببینید. مثلا ما چی داریم employees داریم صحیح. و employees مثلا ما داریم احمد محمود علی سارا زارا صحیح. حالا یعنی منیجری احمد کیست او زارا است. سو ببینید که احمد کی منیج میکنه زارا منیج میکنه و زارا کیست خود امپلوی است. مثلا ما یک اگزامپل دیگه براتون بدیم. رئیس صاحب است در پانتون ما هستیم در پانتون دیگه استاد هم است در پانتون درست است. رئیس صاحب هم امپلوی است. رئیس صاحب کیست او یعنی کارای مرا یعنی کیست با ما تاسکس میته مرا منیج میکنه درست تایم منیجمنت میکنه مثلا دیگه تاسکس با ما میته که ما باید دور کار بکنیم. سو رئیس صاحب مرا منیج میکنه و رئیس صاحب خودم هم چیست امپلوی صحیح. سو وقتی که یک انتیتی تایپ پس به خود لینک باشه او را ما چی میگیم یونری ریلیشنشیپ میگیم درست است. و مثلا ما دیگه استادا را منیج میکنیم صحیح. سو ببینید من امپلوی هستم دیگه استادا هم امپلوی هستن صحیح. So I am managing the employee. Employee is managed by employee. صحیح. Employee پس employee را که manage میکنه this is called unary relationship. درست است. و ایرا recursive relationship هم میگه درست است. اوکی. خب اینجا یک دیگه مثلا چی است اگزامپل است که ببینید بعضی امپلوی ها را چی میکنه دیگه امپلویز سوپروایز میکنه. مثلا ما هستم ما را کی سوپروایز میکنه رئیس. یک استاد دیگه است مثلا احمد او را کی سوپروایز میکنه ما سوپروایز میکنیم. سو سوپروایزر ما کی است رئیس و سوپروایزر احمد کی است ما هستم صحیح. سو سوپروایزر supervises supervisee or we can say employee supervises employee. سو پس این ریلیشنشیپ پیدا میکنه با امی انتیتی درست است. سو این رقم وقتی که ریلیشنشیپ باشه در بین خود انتیتی ریلیشنشیپ داشته باشه با خود او را ما یونری ریلیشنشیپ میگیم درست است. یک نوع ریلیشنشیپ دیگه است به نام ترنری ریلیشنشیپ و در ترنری ریلیشنشیپ سه تا انتیتیز وجود داره صحیح. قسمی که شما میبینید اینجا سی انتیتیز وجود داره درست است که یک کنسلتنت است دیگه کانترکت است و دیگه کلاینت است صحیح. سو در این ریلیشنشیپ چی میگه که one or many consult یعنی یک کنسلتنت ساین میکنه یک کانترکت با یک کلاینت یا یک کنسلتنت ساین میکنه چندین کانترکتس با چندین کلاینت. یا مثلا ما گفتم میتونیم که یک چندین کنسلتنت ساین میکنه چندین کانترکتس با چندین کلاینت. ببینید که اینجا سه تا انتیتیز دی وجود داره درست است. یک اگزامپل دیگه ما مثلا برای شما میگیم که یک مثلا سافٹویر انجینیر است که ریکوایرمنت میگیره درست است. خود یک پروژکت کار میکنه
و دو پروژکت یک پروگرامر است. حالا ما گفته میتونیم که یک ریکوایرمنت انجینیر در یک پروژکت کار میکنه همراه یک پروگرامر، یا ما گفته میتونیم که چندین ریکوایرمنت انجینیر کار میکنه در چندین پروژکت همراه چندین پروگرامرز. سو ببینید که اینجا در بین سه انتیتیز ریلیشنشیپ وجود داره، سه انتیتیز در یک ریلیشنشیپ انوالو هسته. سو ایره ما چی میگیم؟ ترنری ریلیشنشیپ. صحیح است؟ و این باز به این شکل دیسپلی میشه که مثلا اگر این دایموند شیپ شما میبینید به هر کارنرش یک انتیتی وصل میشه. درست است؟ So this was about the degree of the relationship ما شما خواندیم و دی عموما که یوز میشه و باینری ریلیشنشیپ است، ولی این دیگر هم ما شما باید پرکتیس کنیم، میره کار کنیم. درست است؟ انشالله ER دیتا مدل که خلاص شود، همین بیسیک کانسپتس که خلاص شد، ما باید یک کمی عملی کار کنیم، این تمام چیزها انشالله باز کلیر میشه. ولی فعلا این چیزها را باید شما یک کمی از کتاب هم بخوانید و اگر کدام سوال پیدا کنین لطفا اگر کدام مشکل باشه او را حتما حل کنین که باز همین چیزها در درس‌های آینده استفاده میشه و اگر کلیر نشه باز براتون زیاد مشکلات ایجاد میشه. So I hope so که براتون کلیر باشه. اگر بازم کدام سوال باشه you can ask me, and inshallah in the next class we will talk more about the relationships.